سلام دوستای عزیزم، بریم که با هم یه نون لقمه خمیر ترش درست کنیم که به جرئت میگم خوشمزه ترین، بهترین، نرم ترین، ابری ترین نونیه که تو عمرم خوردم. فوق‌العاده سلامت و بی نهایت کاربردیه. برای لقمه مدرسه بچه ها، لقمه های فینگر فودی بهترین و خوشمزه ترین نونیه که میتونین درست کنین و چون از تکنیک یودین برای درست کردنش استفاده شده، فوق‌العاده هم موندگاریش زیاده و دیر بیاد میشه. درست کردنش هم خیلی راحته و یه بافت فوق‌العاده و محشر داره که مطمئنم هیچ جا نظیرش رو ندیدید. پس لطفاً همگی دست به کار بشید و این نون رو درست کنید، چون مطمئنم بعد از خوردنش دیگه هیچ نونی به چشمتون نمیاد. برای درست کردن خمیر یودین باید 70 گرم آرد سفید گلوتن بالا رو با 70 گرم آب کاملا جوش که تازه از روی حرارت برداشتین مخلوط کنین تا جایی که دیگه آرد خشک کف ظرف باقی نمونه. بعد روش رو با سلفون میپوشونیم و داخل یخچال به مدت حداقل 4 ساعت تا حد اکثر 24 ساعت قرار میدیم. برای درست کردن استیف استارتر باید اول خمیر ترش رو از قبل تغذیه کرده باشین. 1 یا 2 بار بسته به قدرت خمیر ترشتون اون رو تغذیه میکنید، اجازه میدید به پیک برسه و وقتی که در نقطه پیکش بود برای درست کردن استیف استارتر استفادهش میکنیم. یعنی 60 گرم لوینی که الان در نقطه پیکش هست با 180 گرم آرد سفید گلوتن بالا، 75 گرم آب و 15 گرم شکر سفید یا قهوه‌ای مخلوط میکنیم تا جایی که یک خمیر سفت داشته باشیم. بعد از اینکه خمیر کاملا یک دست شد سطحش رو صاف میکنیم تا متوجه میزان افزایش حجمش بشیم. بعد هم درش رو میبندیم و در دمای اتاق بین 6 تا 8 ساعت استراحت میدیم تا جایی که حجمش بیشتر از 3 برابر بشه و روش حالت گنبدی داشته باشه. برای اینکه زمان بندیتون درست در بیاد میتونید همزمان با تغذیه استارتر یودین رو هم درست کنید، داخل یخچال بذارید و استارتر رو تو دمای محیط استراحت بدید. بعد برای درست کردن خمیر اصلی هر دو رو داخل یک کاسه بزرگتر میریزیم و بقیه مواد خمیر اصلی رو بهش اضافه میکنیم، البته غیر از نمک و کره. استیف استارتر یعنی استارتری که توش برای تغذیه خمیر ترش مادر از میزان آرد بیشتری نسبت به آب استفاده شده. پس استارترمون حالت سفتری نسبت به استارتر 100% هیدراته داره. استارتر 100% هیدراته یعنی استارتری که برای تغذیه خمیر ترش مادر میزان مساوی از آب و آرد اضافه شده. پس برای درست کردن استارتر لوین 100% هیدراته این دستور خمیر ترش مادر رو که داخل یخچال هست بسته به قدرتش 1 یا 2 بار با درصد آب و آرد یکسان تغذیه میکنیم. وقتی به پیک رسید برای درست کردن استیف استارتر طبق دستوری که گفتم اقدام میکنیم. وقتی همه مواد خمیر اصلی رو با هم مخلوط کردین و به همچین بافتی رسیدین، برای اینکه ورز دادن راحت بشه حدوداً 10 دقیقه درب ظرف رو ببندید و اجازه بدید تا استراحت کنه و بعد نمک و کره رو بهش اضافه کنید و اونقدر ورز بدید تا کره کاملا به خورد خمیر بره و دیگه سطح خمیر براق نباشه. بعد خمیر رو به سطح میز کار منتقل میکنیم و با استفاده از روش‌های ورز خمیر چسبناک که بارها با هم انجام دادیم خمیر رو ورز میدیم.
برای ورز خمیر به روش اسلپ هم فولد هر دو دست رو از وسط خمیر وارد میکنیم، خمیر رو بلند میکنیم، روی میز میکوبیم و روی خودش تا میکنیم، یا با 3 انگشت گوشه خمیر رو میگیریم، بلند میکنیم، روی میز میکوبیم، روی خودش تا میکنیم و با دست دیگه بلندش میکنیم. بعد از حدود 10 دقیقه ورز خمیر، سطح خمیرتون کاملا صاف و پر از حباب میشه و دیگه خمیر به میز نمیچسبه و اصطلاحاً تست پنجرش مثبت میشه. اگر توی ورز خمیر مبتدی هستین و یا دستتون درد میگیره، میتونید خیلی راحت بعد از 5 دقیقه ورز دادن یک کاسه روی خمیر برگردون کنید و اجازه بدین چند دقیقه نهایت 5 دقیقه استراحت کنه و بعد دوباره 3-4 دقیقه دیگه ورز دادن رو ادامه بدید. به این ترتیب میتونید خیلی راحت خمیرتون رو به تست پنجره برسونید. تست پنجره یعنی گوشه خمیر رو بکشیم انقدر نازک بشه که رد انگشتان از زیرش دیده بشه ولی خمیرمون پاره نشه و بعد هم خمیر رو چونه میگیریم و داخل یک ظرف حدود نیم ساعت بهش استراحت میدیم. بعد از استراحت نیم ساعته سطح میزمون رو کمی آردباشی میکنیم، خمیر رو روش برمیگردونیم و به چونه هایی با وزن دلخواه تقسیم میکنیم. من خمیرم رو چونه های 30 گرمی گرفتم. برای چونه کردن هم همینطور که میبینید همه اطراف خمیر رو زیرش جمع میکنیم. اگر خمیرتون کمی چسبناک بود دستتون رو کمی آردی کنید که راحت تر بتونید چونه ها رو درست کنید. این هم یه روش دیگه چونه کردن برای درست کردن لقمه های گرد که خیلی راحت اطراف خمیر رو به آرومی وسطش جمع میکنیم و زیرش رو کاملا میبندیم. وقتی همه خمیر رو به چونه هایی با وزن دلخواه و یکسان تقسیم کردیم، چونه ها رو داخل سینی تفلون و یا با کاغذ روغنی میچینیم، روش رو میپوشونیم، بسته به دمای محیط حدوداً 3 تا 4 ساعت استراحت میکنه تا حجمش 2 برابر بشه و بعد هم روش آرد برنج یا سمولینا میپاشیم روی فری که با دمای 150 درجه سانتیگراد از قبل گرم شده به مدت 30 دقیقه میپزیم تا جایی که روش کمی طلایی بشه. امیدوارم درستش کنید و نهایت لذت رو ببرید.